واک پر شدم کم ذره هر روز البته واک برمشم همیتر ورزش بسیار خوب است. در منی سوسایتی از مو هارت اتیک و روغنای بسیار خطرناکی جوان ها مخره یا مردم مخره باز واکم نمونن یا اکسرسایز هم نمونه بسیار خطرناک است. هارت اتیک زیاد شده جوان ها میگن هارت اتیک میشه دیگه. باید جسم خور خیال کنین، باید طرف غذاهای توجه بدین، طرف نان توجه بدین. مو هم تر هر روز برمشم یک گنجه یکی گنجه واک کنم دیگه. کدی بعضی دوستا اون دوستا دور منده بسیار خوب ترک است. ساعت منتیر میشه یک لحظه مطالعه استدی که کدی باز ما یکم واک برم